سلام بچه‌ها، خیلی خوش اومدید به کانال ایزی گیم تی وی. تو این ویدیو میخوام نحوه کار با پلاگین تویکستر رو بهتون آموزش بدم که چجوری اسلو موشن رو انجام میدم. بدون معطلی بریم سراغ آموزش. خب دوستان ببینید نیو کمپوزیشن رو من میزنم 1920 در 80 خوبه و 24 فریم و 15 ثانیه که تایم زمان ویدیومون هست و این قسمت هم که شاتر آنجل میذارمش 250 0 64 و 250. تو این قسمت تنظیماتتون رو مثل من میتونید انجام بدید و اوکی کنید. تو این قسمت من دابل کلیک میکنم و یک کلیپ اینجا ایمپورت میکنم. خب با توجه به اینکه کمپوزیشن من 15 ثانیه است و کلیپ من طولانی تره، من دابل کلیک میکنم روی کلیپم و یه قسمتی که حالا داره اسنایپ میزنه رو از این قسمت کات میکنم و میارم داخل. خب اینجاها من یه دونه کاتو میزنم، میام جلوتر تا بعد از اینکه این شاتو بزنه. ببینید اینجا شاتو میزنه و میچرخه. خب اینجا هم من این قسمت رو میزنم تا اینپوت و اوتپوت ویدیومو مشخص میکنم که از اینجا تا اینجا رو میخوام. بعد میام این قسمت درگش میکنم کلیپمو اینجا و کلیپم میاد تو این قسمت کمپوزیشن قرار میگیره. خب دوستان ببینید از جایی که اسکوپو میگیره از اینجا مثلا من کاتو میزنم تا موقعی که شاتو دوره میزنه با کنترل شیفتی میزنم تا کات انجام بشه. خب دوستان ببینید از این لایه‌هاتون حتما یه دونه پریکامپ بگیرید و اون تیکش هم حتما بذارید باش. خب دوستان ببینید برای که ما بتونیم اسلو موشن رو انجام بدیم، الان مثلا شاتی که زد سری میچرخه. ببینید سری چرخش داره به سمت راست، ولی من میخوام موقعی که شاتو زد به صورت آروم این گان بیاد بالا. برای که ما بتونیم این کار رو انجام بدیم من میام پلاگین تویکستر رو سرچ میکنم که 3 تا گزینه برام میده که من تویکستر پرو رو انتخابش میکنم. بعد تو این قسمت ها تنظیماتش رو انجام باید بدیم که من ببینید تو این قسمتی که باید بردارید، بعد بیاید ببینید که کلیپتون چند فریم بوده. مثلا الان 58 273 فریمه که اینجا نوشته. میتونید هم بیاید تو این قسمت، تو قسمت مین، بعد این قسمت رو کپی بگیرید فریم ریت رو و بیاید اینجا تو پلاگین تویکستر اینجا پیستش کنید. خب که من این کار رو انجام میدم. بعد این گزینه رو میذارید روی بست، بعد تو قسمت ایمیج پرپ رو میذارید روی گزینه کانترست ادج هند. بعد اینجا حالا من اسپیدش رو تنظیم میکنیم. بعد تو قسمت فریم اینترپت رو اینو من میذارمش روی نرست. بعد گزینه بعدیش هم میذارمش روی اینورس اسمارت بلند. خب دوستان نگاه کنید، الان مهمترین گزینه‌ای که توی این پلاگین داریم گزینه اسپید هستش که ما کار کلا با این گزینه اسپید داریم برای اسلو موشن کردن. که من اینو باید گزینه اولش روی 100 باشه که من میذارمش روی فریم یه عقب‌تر و اینو میذارمش روی 200 که سرعت ما 200 بشه. بعد میام وسط میذارمش مثلا روی 20 و تو قسمت آخرم دوباره میخوام سریع بشه که من اینو میذارمش روی 200. این 3 تا کی فریم رو انتخاب میکنم، F9 رو میزنم تا ایز بشه. میرم تو قسمت گراف ادیتور. ببینید دوستان الان وقتی که میزنه سریع میچرخه، به جای که سریع آروم و آهسته بیاد گان سرگان بالا، من میخوام آهسته سرگان من بیاد بالا. برای این کار من میام دستگیره رو میارمش پایین و یکم میارمش اینورتر. ببینید الان خیلی آهسته سر این گان داره میاد. خب جهت قرینش هم به همین صورت من تنظیمش میکنم. خب به این صورت تنظیم شد. خب دوستان نگاه کنید، برای این قسمت های قبلش هم شما میتونید همین پلاگین رو دوباره کپی بگیرید، اینجا بیایید و کنترل وی بزنید و پیستش کنید. که من میام این قسمت رو انتخابش میکنم، دوباره این ست ها رو انتخاب میکنم و آلت رو نگه میدارم و میتونید شما باش بازی کنید و تنظیمش کنید. خب تو این قسمت هم به همین صورت. خب دوستان نگاه کنید، برای که کار ما قشنگ‌تر بشه من میام اینجا یه دونه ادجاستمنت لایر درست میکنم و
یه دونه ارتشیک اینجا اضافه میکنم که قبلا من آموزش ساخت این ارتشیک رو داده بودم، براتون پین میکنم سمت راست بالا تا شما بتونید ازش استفاده کنید. خب ببینید موقعی که این ارتشیک رو اضافه میکنید یه حالت خیلی لرزشی میگیره و حالت بیلد آپ میگیره و موقعی که شاتو میزنه خیلی قشنگتر میشه. خب دوستان برای که حالا کارتون هم قشنگتر بشه میتونید یه پنکراپ هم بهش اضافه کنید که افکت ترانسفورم رو سرچ میکنید. بعد تو قسمت اسکیل هم یه اسکیل بهش میدین و اون آخرم برای که کارتون قشنگتر بشه یکم برای که زوم بشه من میذارمش روی 120. این دو تا کی فریم رو ایزی ایزشون میکنم و دستگیرهاش به این صورت تنظیم میکنم. ببینید شاتا که میزنه یه حالت زوم میگیره، اگه لبه ها رو دقت کنید به این صورت در میاد. خب دوستانی که تا اینجای ویدیو با من همراه بودید، اگر از این آموزش خوشتون اومد حتما این ویدیو رو لایکش کنید. دوستانی هم کانال ما رو سابسکرایب ندارن کانال ما رو سابسکرایب کنید، کامنت انگلیسی بذارید تا حساباتون حذف نشه. دوستان من پلیلیست آموزش ادیتای گیمینگ رو براتون میذارم تو اند اسکرین. اگه اون ویدیوها رو ندیدین حتما اون ویدیوها یه نگاهی بندازید. دوستان تو ویدیو بعدی میبینمتون. خدا نگهدار.